سلام بچه، من مازیارم، اینجا کانال ماستریم. امروز اومدیم یه آنباکس خفن دیگه با هم داشته باشیم. یه میکروفون استریم خیلی خفن که واسه استریمرها طراحی شده، ریزر سایرن مینی. میخوایم یه سری توضیحات تکمیلی راجعش بدیم، ببینیم چه چیزی توی بسته‌بندی محصول قرار داره و مثل همیشه یه سری توضیحات تکمیلی و یه بررسی خیلی حرفه‌ای با هم داشته باشیم. پس اگه میخواید بیشتر راجع به این میکروفون خیلی خفن بدونید، با من همراه باشید. خب بچه، قضیه از اینجا شروع میشه که تو سال 2020 ریزر میاد یه میکروفونی معرفی میکنه برای استریمرها که یه سری امکانات خیلی خوب داره و با یه پای قیمتی خیلی بهتر. یعنی میاد یه میکروفون $50 معرفی میکنه که خیلی از امکانات میکروفون های $200 بقیه کمپانی ها رو داره و یه سری امکانات حتی بیشتر رو به شما ارائه میده. چند تا قابلیت داره بچه این میکروفون. اولیش که خیلی هم مهمه اینه که خیلی جمع و جور و سبکه، یعنی موقع استریم کردن خیلی جلوی دست و پاتون رو نمیگیره. یه پایه خیلی کوچولو داره که میکروفون بهش وصل میشه. خب اگه اون پایه رو هم نخواین میتونید رو بوم وصلش کنید یا به بقیه پایه ها هم میخوره، یعنی اون سرپیچی که داره با تمام میکروفونایی که خب پیچ خورن سایز یکی داره. واسه همین خیلی راحته، یعنی شما تو استریم کردن اولا جلو دست و پاتون نمیگیره. وزنش خیلی سبکه، 400 گرم کلا وزن داره و اینکه خیلی بچه‌ها جمع و جوره، یعنی به نسبت خب امکاناتی که میده، ما مثلا تو خود شرکت ریزر، یعنی تو خود کمپانی ریزر میکروفونایی داریم که شاید 700 گرم، 800 گرم، 900 گرم وزنشونه و خب همین امکاناتو میدن. شاید فقط یه دکمه میوت یا یه مثلا پورت 3 میلیمتری اضافه تر دارن که این میکروفون نداره، ولی خب یه سری امکانات خیلی جالبی داره. یه تکنولوژی به نظر من تکنولوژی خیلی باحالی که داره واسه استریمرها هم خیلی خوبه. تکنولوژی سوپر کاردیوید هست بچه‌ها، که این تکنولوژی میاد چیکار میکنه؟ میاد صدا رو مثل حالت نویز کنسلیشن میمونه، یعنی صدای اطراف رو ضبط نمیکنه و فقط اون منبع صوتی که از روبرو به وجود میاد رو ضبط میکنه. خب کسی پشت میکروفون صحبتی بکنه یا بغل میکروفون اگه صدایی باشه ضبط نمیکنه، که همون حالت نویز کنسلیشن ما رو داره. یه تکنولوژی دیگه ای داره به اسمش شاک ماونت اگه اشتباه نکنم. میکروفون وقتی که تکون میخوره یا به اجسام بغلش میخوره یا مثلا شما تکونش میدین به یه چیزی میخوره، یه صدای تقی میاد، یه مثلا صدای خیلی تیزی رو ضبط میکنه که خب این تکنولوژی شاک ماونت میاد این صداها رو کلا کنسل میکنه و ضبط نمیکنه و فقط هم با یه USB و خیلی ساده به کیستون وصل میشه و دنگ و فنگای کابلای عجیب غریب میکروفون ها رو شما ندارید. و ما میخوایم حالا یه آنباکسی ازش بکنیم، یه تست صدایی ازش بگیریم. اگه میخواین تست صداشو بشنوین و ببینید که تو جعبهش چی هست، پس با من همراه باشین. خب از روی جعبهش که شروع میکنیم، یه منوال داره، همچین منوال خیلی با کلاسی هم از بچه ها، راضی هم، منوال خوشگلیه، یعنی همین بسته‌بندیش جالبه و اینکه یه تشکر کرده روی حالت خیلی بچه جالبه، یعنی خیلی شیکه، خوشم آمد از این. توی منوالش یه حالت استیکر داره، استیکر مانند ریزر داره، نحوه وصل کردن پایه رو داره توضیح میده توی دفترچش، یه همچین چیزی. دیگه یه دونه کابل، یک سرش میکرو USB اگه اشتباه نکنم و یه سرش هم USB. یه درپوش خیلی شیکی هم داره روش. این اگه اشتباه نکنم پایشه بچه‌ها، یه حالت پلاستیک فشرده داره ولی خیلی هم سنگین و جون داره.
یه همچین حالتی پایشه و اینکه قسمت اصلی آن باکسمون که خود میکروفون ریزر سایرن مینی هست. یه جنس خیلی با کیفیتی داره، میگم این پلاستیکش هم حتی با کیفیت خیلی جالبه. این بدنی وسطش فلزیه و این توری روی درایورش هم فلزیه دیگه، چیز خاصی تو بسته‌بندیش نداره. یه دونه هم همین تبدیل پایه میکروفونه، یعنی قسمتی که به میکروفون وصل میشه. نحوه اسمبل کردنش هم بچه اینجوریه، این پایه اینجا پیچ میشه، این پایه اینجا پیچ میشه و روی این پایه کوچیکه هم دوباره پیچ میشه و این حالت رو داره. و این هم حالتیه که روی میز قرار میگیره. خب بچه‌ها دیدین تو دل بسته‌بندیش چی قرار داره و یه اسمبل خیلی سریع داشت و انجام دادیم. میخوایم یه تست صدا ازش بگیریم. اگه میخوایم بدونید کیفیت ضبط صداش چجوریه با من همراه باشین. این ویدیو هنوز تمام نشده، بریم که داشته باشیم. خب بچه‌ها این کیفیت صدای میکروفون سایرن مینی هست. وقتی که شما از یه منبع صوتی کاملا نزدیک، من الان شاید فاصله‌ام 10 سانت تا 15 سانت از میکروفون هست و صدایی که تولید میشه همین صدایی هست که شما الان دارید میشنوید. خب بچه‌ها این کیفیت ضبط صدای میکروفون ریزر سایرن مینی هست وقتی که من از یک فاصله حدوداً 50 سانتی دارم صحبت میکنم و میکروفون کاملا روبروی صورت من قرار داره. خب بچه‌ها این کیفیت ضبط صدای میکروفون ریزر سایرن مینی هست وقتی که از یک فاصله 1 متری دارم با میکروفون ارتباط برقرار میکنم. صدام از یک فاصله 1 متری ساطع میشه داخل میکروفون و این که میکروفون کاملا روبروی دهن من قرار داره. خب بچه‌ها میخوایم یه تست جالب دیگه انجام بدیم. میخوام این میکروفون رو پشت به خودم بذارم و صدام یا منبع صوت از پشت به میکروفون داده بشه و ببینیم کیفیت صداش چجوری هست. خب بچه این کیفیت صدای ریزر سایرن مینی هست وقتی از پشت میکروفون صدای من، یعنی منبع صوتی پشت میکروفون قرار داره و همونطور که میبینید خیلی صدای دقیقی نمیده. خب بچه این کیفیت صدای میکروفون ریزر سایرن مینی هست. همونطور که میبینید من وقتی پشت میکروفون هر صدایی در میارم، حالا یه بشکنی میزنم یا هر صدایی که در میاد، اتفاقی که میفته اون صدا خیلی ضعیف میشه، یعنی اون صدا میره رو حالت نویز کنسلیشن و خیلی صدا رو کم میکنه، اون گین صدا رو میاره پایین که مزاحمت برای گوش بقیه دوستاتون ایجاد نشه وقتی دارین استریم میکنین. خب بچه‌ها از اینجای ویدیو به بعد هر جای تصویر که لوگوی ریزر میاد، یعنی شما دارید کیفیت صدا رو از سایرن مینی میشنوین و هر جا که لوگو نمیاد توی تصویر از میکروفون یقه من دارید میشنوید. این تست رو صرفا برای این دارم انجام میدم که شما با کیفیت صدای ریزر سایرن مینی بیشتر آشنا بشین و اینکه ببینید نوع صدا چجوریه، چون خب من الان دارم رو به دوربین صحبت میکنم و میکروفون سمت چپ من قرار داره، خیلی به صورت مستقیم باهاش صحبت نمیکنم و اینکه خب در طول استریم اگه میخواین بدونین چجوری میشه با دور یا نزدیک شدن صدا، خب در ادامه این ویدیو متوجه میشید. خب همونطور که بهتون گفتم بچه ریزر با ارائه این میکروفون تو سال 2020 خیلی از قوانین حالا میکروفون‌های گرون قیمت رو شکست و ثابت کرد که میشه میکروفون با قیمت خیلی معقول ساخته بشه و با کیفیت ساخته خیلی بالا. همونطور که میدونید این میکروفون توی 3 تا رنگ موجود هست، رنگ مشکی، رنگ سفید و رنگ صورتی که حالا با توجه به ستاپ اتاقتون میتونید رنگ مورد نظرتون رو انتخاب بکنید. خب همونطور که میبینید بچه ارتفاع خیلی زیادی نداره
شاید هولوش 10 12 سانت 15 سانت ارتفاع بیشتر نداره این میکروفون و خب تو تصویرایی که شما دارید میزنید زمانی که حالا رو بوم قرار میگیره یا روی پایه میکروفون شما اینو قرار میدین خیلی کمک میکنه که داخل تصویرتون نیاد و یه صدای خیلی کلیر و خیلی واضحی به شما بده. از طرفی خب تکنولوژی نویز کنسلیشنش خب همونطور که ما توی تست هم به شما نشون دادیم خیلی کارآمده، یعنی صداهای پشت میکروفون خیلی حالا ضعیفتر گرفته میشه، نمیتونیم بگیم کامل حذفش میکنه صدا رو، ولی خیلی ضعیف گرفته میشه، یه حالت همون نویز کنسلیشن داره و اینکه همون قابلیتی که بهتون گفتم خیلی سبکه و جابجا کردنش خیلی راحته. بچه‌ها با این کپسول خازن 14 میلیمتری که داره صداها رو خیلی واضح دریافت میکنه و بهتون خیلی کمک میکنه که صدا رو خیلی دقیق و با جزئیات ضبط بکنید و تو استریما چیزی رو از دست ندین. و همین کلیتش همین بود بچه، آنباکسش کردیم، خیلی از مشخصات رو بهتون گفتم. اگه دنبال یه میکروفون ارزون قیمت و با کیفیت خیلی خوب هستید من حتما این میکروفون رو بهتون معرفی میکنم. اگه نمیدونید از کجا باید تهیه کنید لینک فروشگاه وست رو براتون میذارم توی دیسکریپشن، میتونید تهیه بکنید. مثل همیشه خیلی بچه ها ممنونم، مرسی که بهم انرژی میدین، مرسی که با کامنتاتون خیلی روحیه میدید به من، باعث میشید کارامو خیلی جدی‌تر پیگیری کنم. ممنون بابت هر یه دونه لایکی که میزنید، هر یه دونه سابسکرایبی که میکنید و به دوستاتون معرفی میکنید من رو. امیدوارم بتونم کیفیت کارامو هر روز بهتر بکنم. مثل همیشه خیلی دوستتون دارم، امیدوارم همتون بتونید همه تجهیزات گیمی رو که دوست دارید یه روزی بتونید بخرید و خیلی مخلصین. شب و روزتون بخیر، خداحافظ.